هایی، من دانفو هستم. به چنل من خوش اومدید. توی این پارت از نقاشی میخوام بهتون یاد بدم چجوری سایه‌زنی درست رو تمیز کنی که نقاشیتون رو 10 برابر قشنگ‌تر میکنه. خب بزن بریم. خب توی پارت قبل تمام اجزای این کارت کشیدن رو بهتون یاد دادم. پارت قبلی هم کشیدن گل بود. الان میخوایم سایه‌زنی کنیم. سایه‌زنی خیلی توی نقاشی تاثیر داره، یعنی جوری که نقاشیتون زمین تا آسمون تغییر میده. خب ما اول میایم نقاشیمون رو داخل یه پوشه میکنیم. حالا پوشه چجوری میتونیم نقاشیمون بکنیم؟ مثلا اینا لایه های نقاشیمونن. اینو میزنیم فولدر، اد فولدر میکنیم. حالا اینا رو چجوری بکنیم توی فولدر که بتونیم اینا رو همه رو اینقدر شلوغ پلوغ نباشه؟ این گوشه کنار این سه خط زیر لایه رو اینجوری میکشیم عقب میره تو لایه. ببینید الان یکی شد. اینا رو یکی میکنیم که چون میخوام رو کل چیزی که کشیدم سایه بندازم و سایه رو میندازیم و میایم. اگر میخوایم سالز شب بکشیم از مولتیپلی استفاده میکنیم. ولی میخوام از یه لایه دیگه بهتون یاد بدم که خیلی هم میتونید نور بندازید هم میتونید تاریکی بندازید. هارد لایت رو میزنید، رنگای تیره یه رنگ انتخاب میکنم. در قسمت های پایینش کم تیره تر باشه، قسمت های بالایی کم باشه. و بعد میخوام الان یه حالت نور بیفته تو چشمش. ببینید چقدر تاثیر میذاره، چقدر قشنگه. و همین سایه رو روی گلا میندازم. خب ما میخوایم اینجا نقاشیمون یکم سایه دار باشه. بغل موهاش روی فایل نقاشی اینو میزنیم. دیگه الان هیچ لایه و فایلی نیست. حالا من یه کپی ازش میگیرم اگه خراب کنه. همیشه نقاشی یه کپی بگیرید که اگه بد شد بتونید دوباره درستش کنید. اینو خاموش میکنم. اینو همه رو لایه ها رو یکی میکنم و دوبله. خب این از پارت سایه‌زنی نقاشی که توی مدت کم چقدر سایه‌زنی میتونه تاثیر زیادی رو نقاشی داشته باشه، چقدر قشنگ‌ترش بکنه. خب اگه از ویدیو خوشتون اومد یادتون نره ویدیو رو لایک کنید، چنل سابسکرایب کنید و زنگوله نوتیفیکیشن هم بزنید و داخل کامنت ها نظراتتون رو بگید. ممنونم. بای.